با یه دونه تخم مرغ بدون فر و همزن و با کمترین مواد میتونید این شیرینی‌های فوق‌العاده نرم و خوش عطر و خوشمزه رو به راحتی آماده کنید. سلام به خوشمزه پزای کانال، با آشپزخونه کیمیا خیلی خوش اومدین. بریم که با هم درستش کنیم. یک عدد تخم مرغ رو به همراه نوک قاشق چایخوری وانیل و 1/3 لیوان فرانسوی پودر قند، 1/3 لیوان روغن مایع به موادمون اضافه میکنیم به همراه یک قاشق چایخوری سرپر پودر هل. بهتره که پودر هل رو کم استفاده نکنید تا یک شیرینی خوش عطر و طعمی داشته باشید. مواد رو کامل با هم مخلوط میکنیم، حدود 1-2 دقیقه با همزن دستی هم میزنیم تا کاملا با هم ترکیب بشن. بعد از اینکه موادمون با هم ترکیب شدن، آرد رو بهش اضافه میکنیم. 1.5 لیوان فرانسوی آرد سفید رو با یک قاشق چایخوری بیکینگ پودر با هم مخلوط کردم و روی موادم الک میکنم. این رسیپی که من با شما به اشتراک گذاشتم خودم از نصف مقدار استفاده کردم. اگر شما هم خواستید که شیرینی کمتری داشته باشید میتونید موادتون رو نصف کنید. آردو به مواد اضافه کردم، هم میزنم و خمیر باید در حدی باشه که یه خمیر کاملا لطیفی باشه که به دست نمیچسبه. دوستان این شیرینی رو شما به 2 روش میتونید بپزید، هم داخل فر و هم بدون فر. اگر خواستید داخل فر بپزید حتما فر رو از قبل با دمای 180 درجه خوب گرم کرده باشید. سینی فر رو کفش رو یه مقدار چرب کنید، کاغذ روغنی پهن کنید و بعد شیرینی ها رو بچینید داخلش. ببینید الان مواد من یه مقدار چسبنده بود و من مابقی آرد رو بهش اضافه کردم تا از اون حالت چسبندگی خارج بشه. بعد از اینکه شیرینی ها رو داخل سینی میذاریم، اندازه شیرینی ها بستگی به دلخواه شما داره. من اندازه تقریبا یه گردوی کوچیک از شیرینی ها برداشتم و اونها رو داخل سینی گذاشتم و روی اون رو با کاتر طرح میندازم. بهتره که طرحتون رو هم عمیق تر بزنید چون این شیرینی پف میکنه و اگر طرحتون خیلی عمیق نباشه بعد از پخت طرحتون محو میشه. اگر خواستید که بدون فر آماده کنید، تابه ضخیم رو بردارید، کفش رو چرب کنید، کاغذ روغنی پهن کنید و شیرینی ها رو بچینید داخلش. از نیم ساعت قبل حتما شعله پخش کن رو روی حرارت ملایم قرار بدید تا حسابی داغ بشه و بعد درب تابه رو که با دم کنی بستید بذارید روی شعله پخش کن و حدود 1 ربع روی حرارت ملایم اجازه بدید تا پخته بشه. و اگر خواستید که از فر استفاده کنید حدود 13 تا 15 دقیقه زمان لازمه که شیرینیاتون بپزه. چه داخل تابه چه داخل فر، هر موقع زیر شیرینیاتون یه مقدار طلایی شد نشون دهنده پخت کاملش هست و از داخل فر خارج کنید و اجازه بدید سرد بشه و بعد از داخل تابه یا سینی فر جدا کنید. من برای روی شیرینی از تخم خرفه استفاده کردم، شما از هر چیزی که دوست دارید میتونید استفاده کنید. تا یک آموزش دیگه، خدا نگهدار.